ای آن که به ملک خویش پاینده تویی، وز دامن شب صبح نماینده تویی. کار من بیچاره گره افتاده است، بگشای خدایا که گشاینده تویی. یا رب در خلق تکیه گاهم نکنی، محتاج گدا و پادشاهم نکنی. موی سیهم سفید کردی به کرم، با موی سفید رو سیاهم نکنی. یا رب تو چنان کن که پریشان نشوم، محتاج برادران و خویشان نشوم. به منت خلق خود به من روزی ده، تا از در تو بر در ایشان نشوم.